با درودومه خدمت علاقمندان عزیز. عموماً مردم به دلیل کمبود آگاهی به صحبت‌هایی که ممکنه اشتباه هم باشه اعتماد میکنن و اونها رو میپذیرن و به دلیل همین ضعف آگاهی بشر خیلی از افرادی که نظریه هایی داشتن و بعضا ممکنه اون نظریه ها و عقایدشون اشتباه هم بوده مردم اونها رو پذیرفتن و خیلی هم معروف شدن. و اگر ما بخوایم در مورد نظریه اونها الان انتقادی بکنیم و روی اونها صحبت بکنیم، حتی ممکنه بعضیا به خاطر کتاب‌هایی که این افراد نوشتن و شهرتی که دارن جبهه بگیرن و بخوان مقابله بکنن و نپذیرن اصلا صحبتایی که من میکنم. اما از کجا معلوم این صحبتایی که من میخوام بکنم صحیحه و حالا افراد بسیار مشهوری که در مورد همین موضوعات صحبتهای دیگه‌ای کردن و ممکنه که از نظر ما اونها اشکال داشته باشه یا نیاز به توضیح بیشتری داشته باشه، حالا غلط باشه یا ضعیف باشه. کلاً سوال اینه از کجا معلوم کی درست میگه؟ من درست میگم؟ افراد دیگه درست میگن؟ این رو از کجا باید بفهمیم؟ این یکی از سوالاتی هستش که عموماً از من میپرسن. در طول تاریخ مخصوصاً در این چند دهه کسانی ظاهر شدن در جوامع و ابراز اطلاع و آگاهی از موضوعات فرابودی و فرازمینی ها و دیگر موضوعات کلا متافیزیکی کردن و گفتن که ما میدونیم جهانهای دیگه به این شکل وجود داره، افراد دیگه هستن یا فرازمینی های هستن به این شکل زندگی میکنن و کلا یک سری توضیحات و کتابهایی رو ارائه دادن تا به الان و هر چقدر ما پیش میریم اینها بیشتر و بیشتر هم میشه. من جمله خود من که میخوام در این رابطه صحبت بکنم. اما چگونه میشه فهمید کدوم درسته و کدوم درست نیست؟ چون هر کسی الان با توجه به اینکه میتونه دسترسی داشته باشه به اطلاعاتی که از گذشته این افراد دادن یا در مورد موضوعاتی که خودش میخواد لابلای این صحبت ها و مقاله ها و کلا موضوعاتی که از دیگران نقل شده یک ویدیو جدید یا یک مقاله یا یک نظریه جدید رو ارائه بکنه و کسی هم نفهمه، چون خیلی شبیه اون مطالب قبلی هست دیگه و مردم اعتماد میکنن، میگن دقیقاً همون صحبتایی که فلان شخص کرده رو اینم داره همون رو میگه و چند تا نکته جالب دیگه هم توش هست، بنابراین اعتماد میکنن. ممکنه درست باشه، ممکنه هم نباشه، نمیدونیم. از کجا بفهمیم؟ کسانی هستن که الان در فضای مجازی از این گونه مطالب زیاد صحبت میکنن. باید ببینید که این افراد چه قابلیت هایی دارن. آیا فقط یک سری اطلاعات و آگاهی عمومی رو ارائه میدن؟ یا میتونن کار خاصی هم انجام بدن؟ یا یک توانایی خارق‌العاده و شگفت‌انگیزی هم دارن که دیگران نمیتونن اون کار انجام بدن؟ این اولین نشانه هست. یعنی کسی که میتونه ارتباط داشته باشه با استادان فرابودی یا فرازمینی ها، خب این شخص یک فردی هستش که متفاوت از بقیه باید باشه و بتونه کار خاصی انجام بده. مثلا در گذشته ها یه پیامبری میومد و میگفت من پیامبر خدا هستم، میگفتن خب حرف حساب چیه؟ الان چی میخوای بگی؟ اونم میگفت مثلا خدا یگانه است و ما نباید ظلم کنیم به دیگران. میگه خب همینا رو که قبلی هم گفتن، چیز جدیدتری بر گفتن داری و چه توانایی داری، چه معجزه‌ای داری. در واقع اسمشو گذاشتن معجزه دیگه، یعنی کاری که اون شخص میتونه انجام بده ولی دیگران نمیتونن. خب اگر نمیتونه از خودش معجزه‌ای نشون بده طبیعتاً باوری بهش نداشتن. یعنی کسی که وصل میشه به یک سیستم یا یک قدرت ماورایی باید بتونه یک کاری انجام بده که دیگران نمیتونن. خب طبیعتاً نمیتونن خیلی هاشون کاری انجام بدن به جز این که این صحبت ها رو میکنن و میگن ما داریم اطلاعات رو دریافت میکنیم. خب وقتی که میتونید این اطلاعات رو دریافت بکنید قطعاً قابلیت های دیگه هم دارید و باید ما بدونیم چه قابلیتی شما دارید که میتونید این اطلاعات رو دریافت بکنید و ما چگونه میتونیم بهتون اعتماد بکنیم. مثل خود من الان قراره یک سری صحبت ها اینجا بکنم که
ممکنه در جای دیگه نشنیده باشید یا به شکل دیگه‌ای شنیده باشید و الان ما میخوایم اونها رو باز بکنیم برای شما. خب من دارم آموزش میدم، من توانایی هایی دارم، من قابلیت هایی دارم که اون قابلیت ها رو دارم به همه مردم یاد میدم و توی این قابلیت ها کارهایی میتونم انجام بدم که هر فرد عادی نمیتونه انجام بده، که لیست تمام اونها رو شما میتونید برید در وبسایت یا کانال تلگرامی من در بخش ربات تلگرام مسیر آرامش ببینید. هر درسی قابلیت ها و توانایی هایی که اونجا میتونید به دست بیارید رو اونجا من نوشتم. در واقع این توانایی ها مال من نیست که بیام اونها رو اجایی یا مثلا بگیرم بدم به شما. این به این شکل نیست. شما هم مثل من همه این توانایی ها رو دارید و این قابلیت ها در درون شما نهفته است. خبر ندارید که همچین قابلیت هایی دارید. در واقع من توی درس ها میام به شما میگم این قابلیت رو دارید، اما این اشکال رو هم داری و این اشکال باعث شده که این قابلیت شما جلوش گرفته بشه و برای که بتونی اونو فعالش کنی این کارها رو باید انجام بدی. خب اون موقع است که میبینید که وقتی که مراحل شما سپری میکنید میتونید اون کار را هم شما انجام بدید، مثل شفا دادن دیگران، بیماری های مختلف، اصلا مهم نیست چه بیماری هایی باشه، مثل ارتباط برقرار کردن با غیر ارگانیک ها و خارج کردن اونها از زندگیمون، از درونمون و موضوعات دیگه‌ای که در اونجا زیاد صحبت شده، یا در مورد این دعاها و طلسمایی که خیلی هم رایجه توی ایران، چطوری از شر اینا خلاص بشیم. اینا رو خب باید تواناییشو داشته باشید. خب کسایی که توانایی ندارن چی کار میکنن؟ به یک دعانویس و جادو جنبل دیگه‌ای مراجعه میکنن و بدتر و بدتر میشه وضعیتشون. هیچ کدومشون در وضعیت مناسبی نیستن اگر به زندگی‌هاشون دقت بکنید. بنابراین این شما هستین که باید این قابلیت رو یاد بگیرید و بتونید برای زندگیتون و خانواده کار انجام بدید. البته بسیاری دیگه از قابلیت‌های دیگه هم هستش که جاش اینجا نیست من توضیح بدم. پس من قابلیت‌هایی دارم و میتونم طبق اون قابلیت‌ها صحبت‌هایی بکنم. یکی از این قابلیت‌ها تشخیص پیام‌های فرابودیان و فرازمینیان هستش. ما میتونیم این تشخیص رو بدیم که اونها چی میگن و اون رو به شکل پیام‌های زمینی ترجمهش کنیم و برای شما انتقال بدیم. از این گونه پیام‌ها تا دلتون بخواد توی اینترنت در موردش صحبت شده، ویدیو ساخته شده و من نمیخوام اصلا وارد اون موضوعات بشم. صحبت‌هایی که من میکنم باید متفاوت باشه از آنچه که تا به حال شما شنیدید، وگرنه به درد نمیخوره. مثل همون داستان پیامبری که میاد میگه من پیامبر خدا هستم ولی حرف تازه‌ای ندارم، همون حرفای قبلی. خب این نمیتونه جذاب باشه. شما باید اطلاعات و آگاهی جدیدی به دست بیارید همراه با قطعاً مراقبه های خاص که طبیعتاً توی این ویدیو ما نمیتونیم این مراقبه ها رو انجام بدیم. اگر مایل باشید میتونید در لایف های جمعی ما شرکت کنید که شبها در یوتیوب انجام میدیم یا اینکه در کلاس ها شرکت کنید. پس قراره که توسط این قابلیت تبدیل زبان ارتعاش جهانی به زبان زمینی یک سری اطلاعات و آگاهی ها و تصحیح اطلاعاتی که قبلی ها به شما دادن اینها رو انجام بدیم. زبان جهانی منظور از جهان جهان هستیه، یعنی نوعی ارتعاش هست که بین تمام موجودات در کل کائنات این زبان داره کار میکنه و اونها میتونن با همدیگه توسط این زبان ارتباط برقرار کنن، همونطور که با ما ارتباط برقرار میکنن، با من یا با دیگرانی که در این عرصه فعال هستن و دارن آموزش‌های مختلفی رو در زمینه‌های مختلف به مردم ارائه میکنن. همونطور که به من از طریق همین زبان دارن آموزش‌هایی رو میدن و من این آموزش‌ها رو به مردم دارم یاد میدم. این هستش که یک زبان جهانی شکل میگیره که تمام موجودات بتونن از طریق اون زبان با همدیگه ارتباط برقرار کنن. این زبان فاقد محدودیت‌های جهان ما هستش. یعنی ما توی این جهان برای اینکه بتونیم یک صحبتی یا یک نظری، یک موضوعی رو به یک کسی برسونیم مجبوریم که از لغات مختلف استفاده کنیم، از طرز بیانهای مختلف توی صوتمون استفاده کنیم
و از واژه هایی که بتونیم اون موضوع رو کامل به درک اون شخص برسونیم. در این زبان همچین چیزی اصلا وجود نداره و نیازی نیستش که این همه توضیحاتی که من الان دارم به شما میدم در اون زبان گنجونده بشه. همش در یک پیام کوتاهه، یک پالس بسیار کوتاه، مثل یک احساسی که به ناگاه به قلب شما میاد و از قلبتون عبور میکنه و یک حس خاصی به شما دست میده. شما نمیدونید اون چیه، فقط میدونید یه چیزی بود که اومد درون قلبتون رو رد شد و رفت. این نوعی پیامه، چون زبانش رو بلد نیستید نمیفهمید چیه. یا مثل زمانی که میگیم حس ششم من به من گفت این کار بکنم و وقتی رفتم انجام دادم دیدم شد. چه حس ششم قوی دارم من. در واقع توسط همون زبان جهانی و ارتعاش جهانی به شما اون اطلاع داده شده، ولی چون آگاهیشو نداشتی فکر کردی از طریق حس ششم بوده. یا زمانی که چشممون به چشم یک نفری میفته، به ناگاه در کسری از ثانیه تریلیون ها گیگابایت اطلاعات احساسی بینمون رد و بدل میشه و میبینیم که یک حس فوق‌العاده قوی ما با یک فردی میگیریم با یک نگاه کوتاه و قلبمون به ناگاه به تپش میفته و احساسهای عجیب و غریبی در هر دوی ما موج میزنه. هیچ کلامی هم بینمون رد و بدل نشده، اصلا هم همدیگر قبلا ندیدیم، فقط یک لحظه چشم تو چشم شدیم. همین زبان ارتعاش جهانیه. و یا اینکه شما به ناگاه با دیدن یک خواب که خواب هم جزئی از زبان ارتعاش جهانی هستش، کلی اطلاعات و آگاهی در مورد یک جهان دیگه رو به دست میارید، در حالی که هیچ مطالعه قبلا از اونجا نداشتید. پس میبینیم که با این که حتی هیچ آشنایی با این زبان جهانی ما نداریم، ولی داره برامون کار میکنه، برای افراد معمولی داره کار میکنه. حالا وای به حالی که بتونید باهاش ارتباط هم برقرار کنید، یعنی یاد بگیرید و اون رو بتونید ترجمهش کنید به زبان زمینی و اینجاست که کار ما شروع میشه.